یک آقای همین خادم بود این باب الرضا، ایشون به من گفت من یه روز ایستاده بودم مردم رو راهنمایی میکردم، دیدم یه خانمی از این صحن جامعه رضوی آمد بیرون، تا رسید به دم در فوراً چادرشو برداشت و روسریشو عقب کشید و یه خورده خلاصه اون حجابی که داخل حرم داشت و گذاشت کنار و دیدم یه خورده بد حجاب شد، ناراحت شدم. البته من دو تا نکته رو اینجا بگم، همین امروز هم یه خادم جلوی منو گرفت و حاج آقایی حرمت ما رو حفظ نمی‌کنن. آقایان، خواهران، یکی از وظایف زائر این استش که حرمت خادم امام رضا رو حفظ کنه. اینایی که اینجا هستن همه افتخاریان، تو نوبتن، خیلی‌هاشون من می‌شناسم صاحب مشاغل بالا هستن، پزشک، مسئول، مدیر کل، اما افتخار می‌کنن لباس خادمی رو پوشیدن. اولا احترام کنید، این روایت امام صادق به یکی از شاگردانش نوشت اکرم کل من وجدته یذکرنا، هر که ما اهل بیتو یاد میکنه احترام میکنه احترامش کن. یه نکته ای هم به خادما عرض کنم، بالاخره این جمعیتی که اینجا میاد سلیقه ها متفاوته، یکی تنده، یکی کنده، یکی بالاست، یکی پایینه، یکی باسواده، یکی بیسواده، اقشار مختلفی هم دیگه. مدرسه نیست که همه دانش آموزن، دانشگاه نیست که همه دانشجوان، یکی اولین بارشه، یکی چندمین بارشه. یه مقداری با حسن خلق، با رفق، با مدارا، ایشون خودش میگه من یه خورده ناراحت شدم، رفتم جلو گفتم خانم مسلمانی که فقط تو حرم امام رضا نیست، اگه شما مسلمانی بالاخره این چه وضعیه، این چادر رو برداشتی رو سری و عقب کشیدی؟ گفت چشم، ولی من مسلمان نیستم، من از ارامنه شیرازم پرواز گرفتم، از شیراز اومدم اینجا چون بچه‌م مریض بوده، متوسل به امام رضا شدیم، بچه خوب شده، شوهرم یه پولی به من داده گفته برو اینو بده به این آقایی که میگی بچه رو خوب کرده، طبیبه. آمدم اینجا، نه اذن دخول بلدم نه زیارت بلدم، این پولو کمک کردم به حرم و دارم میرم. این امام رؤوفه، این امام مهربانه که نمونه‌های فراوانی تو زندگیش از این دست شما می‌بینید.